همین لحظه، همین دقیقه، همین ثانیه ها برای من خیلی خوشحال کننده است. اینجا میان شما یک نفر شخصی برای من خیلی عزیز و معتبر هستند، پدر مهربان من در تمام حیات خیش و اگر 30% در زندگی برای زنده ماندن، برای ایجاد کردن کوشش و تلاش کردم، 70% دیگر برای افتخار پدرم بود که شاید در یک کنج، در یک کنار نفری میگوید فلانی پدر من با افتخار میگوید که فرزند من است و من خیلی افسوس میخورم که امروز پدر من به یار آمدن، با حال دل افکار آمدن، ولی به هر صورت خوش آمدن، قدمشان بالای دیده. شاید همین لحظه ها از یک روزنه دور روح پاک مادر من است به شما می نگرد، به من می نگرد و در قطار شما مرا تهنیت می کند. نمیدانم من از تو راضیم ای مادر من، ولی آیا تو از من راضی؟ من این سرود برای شما. در می آید امروز کو مادری جگر سوز، پدر می آید امروز کو مادری جگر سوز. این چی قسمت، این چی تقدیر، زندگانی سرد و دلگیر. مادرم در پشت خواب از پدر آمدی باز، خسته و زار حزن دردی از غمی از غمی بالای دیده جایم من میمیرم برایم، بالاست از دنیا یک کف مرا دعایم. ای پدر جان نوری چشمان، آتشی دل، گرمی جان، هم صدای ناله های زاری دل. زنده باشی در دل من ای چراغ منزل من، منزل من. پدر می آید امروز کو مادری جگر سوز، پدر می آید امروز
تشکر میکنم از شما.